آیا تو دل قطب جنوب پایگاهی مخفی هست که ورود بهش ممنوعه؟ یا اینکه یه دیوار یخی چند کیلومتری دور تا دور زمین کشیده شده؟ آیا واقعاً بیگانگان پایگاهی زیر یخ ساختن؟ دیده شدن دریاچه خون در قطب جنوب رو چطور توصیف کنیم؟ یه عالم ویدیو در مورد قطب جنوب دیدی. امروز میخوایم بریم همه اونها رو در همین ویدیو بررسی کنیم و از نظر علمی ببینیم که کدوم یک از اینها واقعیه و کدومش تخیلی. مورد اول، دیوار یخی و تئوری زمین تخت. یه باور قدیمی بین زمین تختگراها هست که میگن قطب جنوب در واقع یه دیوار یخیه که زمین رو مثل لبه بشقاب احاطه کرده. میگن هیچ کس اجازه نداره بره اونجا چون حقیقت مخفی شده. اما واقعیت چیه؟ قطب جنوب یه قاره است، نه دیوار. حدود 14 میلیون کیلومتر مربع مساحت داره. بارها با هواپیما و کشتی پیمایش شده. رکوردهای رسمی عبور از مرکز و حاشیه‌اش وجود داره. هیچ دیواری نیست، فقط یه قاره یخزده واقعاً بزرگ و دور از دسترس. موضوع دوم، هرم‌های قطب جنوب، ساخت دست بشر یا طبیعت. تو بعضی از تصاویر ماهواره‌ای چند کوه مخروطی دیده میشه که ظاهراً شبیه اهرامن. سری خیلیا گفتن بیگانگان یا شاید مصریا اول اینجا بودن، اما دانشمندا بررسیش کردن. اینا چیزی به نام نیونتک هستن، قله هایی که از دل یخچال بیرون زدن. باد، یخ و برف اونا رو فرم داده. طبیعت با یه آرایش مثلثی. زمینشناس ها میگن این پدیده کاملا طبیعیه و هیچ مدرکی از ساخت انسانی وجود نداره. یه مثال عالی از این که چشم ما چطور دنبال الگو میگرده و ذهنمون قصه میسازه. موضوع سوم، پایگاه‌های مخفی و مناطق ممنوعه. همه شنیدیم که میگن قطب جنوب ممنوعه چون رازهای خطرناکی داره. اما واقعیت، از سال 1959 معاهده جهانی بین بیش از 50 کشور امضا شده به اسم پیمان قطب جنوب. طبق اون هیچ کشوری حق مالکیت نداره و فقط فعالیت‌های علمی، زیست محیطی یا توریستی کنترل شده مجازه. مناطق ممنوعه؟ بله، ولی نه برای مخفی کاری، فقط چون خطرناکن، زیر یخ ناپایداری دارن یا برای اکوسیستم حساسن. پایگاه‌هایی مثل اسکات، مکموردو یا وستوک عمومی هستن و حتی تو گوگل ارث هم میتونی پیداشون کنی. مورد چهارم، پروژه نظامی های جامپ، مأموریت سری یا شایعه. یه مأموریت نظامی به اسم اپریشن های جامپ در سال 1946 توسط نیروی دریایی آمریکا اجرا شد. یه ناوگان بزرگ رفت به قطب جنوب. سری تئوری ها اومدن دارن با بیگانه ها می جنگن، اما اسناد رسمی میگن هدف عملیات تمرین و تست تجهیزات در شرایط قطبی بوده. یه جور آماده سازی برای جنگ سرد، نه جنگ فضایی. توی گزارش رسمی هم چیزی از برخورد عجیب یا کشف رمزآلود نیست. این یکی یه داستانیه که بیشتر از واقعیت بزرگش کردن. مورد پنجم، دروازه های یخی، شواهد دروغین در گوگل ارث. اگه تو گوگل ارث یه چیزی ببینی که شبیه در ورودی تو دل کوه یخه، مغزت سریع روشن میشه. ولی وایسا، اینا چیه واقعاً؟ اغلب این تصاویر نتیجه ذوب و انجماد دوباره یخها هستن. تغییر دمایی شکاف‌هایی ایجاد میکنه که شبیه تونل به نظر میان. دانشمندای قطبی بررسیشون کردن. نه در، نه پایگاه، نه معبد. فقط یه شکاف طبیعی که اگه زاویه عکس مناسب باشه حسابی فریبنده است. مورد ششم، دریاچه‌های زیر یخ،
زندگی در دل تاریکی. شاید عجیب ترین چیز واقعی در قطب جنوب وجود دریاچه هایی که زیر چند کیلومتر یخ دفن شدن، مثل دریاچه وستوک یا مرکر. اینا میلیون ها سال از نور خورشید دور بودن. وقتی با دقت نمونه برداری کردن، حیات میکروسکوپی کشف شد با اکسیژن بسیار کم، دمای پایین و بدون نور خورشید زنده‌اند. اینا نشونه هایی هن که میتونه شبیه شرایط زیر سطح مریخ یا قمرهای یخی باشه. واقعا شگفت انگیزه. اینجا علم از تخیل هم فراتر رفته. حالا که اینجا رسیدی بریم سراغ عجیب ترینش، اما قبلش ویدیو رو لایک کن و کانال رو سابسکرایب کن. مورد هفتم، بلاد فالز، آبشاری از خون یا آهن. یه آبشار عجیب توی یخ قطب جنوب هست که واقعا انگار داره خون ازش میریزه. ترسناک، شاید علمی، قطعاً. آب زیرزمینی بسیار شور که از کوه یخی خارج میشه، سرشار از آهنه. وقتی با هوا برخورد میکنه زنگ میزنه و قرمز میشه. اون رنگ عجیب از آهنه، نه خون، نه قتل، نه بیگانه. یکی از زیباترین نمونه های واکنش شیمیایی در دل سرما. مورد هفتم، بیگانگان زیر یخ، تئوری یا توهم. بعضیا معتقدن که موجودات فضایی یه پایگاه توی قطب دارن و یخ رو برای مخفی کاری انتخاب کردن. چند فیلم مستند مثل Ancient Aliens هم ایده این رو پخش کرده، اما هیچ سند علمی وجود نداره، نه از رادار، نه از حفاری ها، نه از تحلیل های هواشناسی. تمام داده ها میگن اگه چیزی زیر یخ هست یا سنگ یا آب. تنها بیگانگانی که اونجان شاید دانشمندای روسی یا آمریکایی باشن که دارن تحقیق میکنن. مورد نهم، کشتی ها و اجسام گم شده، واقعیت یا رمزآلود سازی. گاهی عکسای منتشر میشه که توش یه سازه فلزی دیده میشه وسط یخ. میگن کشتی فضایی سقوط کرده، اما اغلب اینا یا مربوط به تجهیزات تحقیقاتی قدیمی هن یا شکل سنگ هایی هستن که با یخ پوشیده شدن. مثلا در سال 2016 یه سازه گرد دیده شد که بعداً مشخص شد مربوط به ایستگاه تحقیقاتی متروک است. باز هم چشم انسان دنبال داستانه. مورد 10، شایعات خبری، وقتی تیترها میخوان شوکت کنن. چیزی عجیب در قطب جنوب کشف شد. این تیتر رو زیادی دیدی، درسته؟ اما پشت این تیترها اغلب چیه؟ یا تصویر ماهواره تاریک یا چیزی هنوز بررسی نشده و سریع عجیب جلوه میدن. خیلی وقتها خود منبع خبر هم از سایت های مشکوکه. یاد بگیریم بین چی جذابه و چی واقعی فرق بذاریم. علم هم به اندازه داستانها جذابه، فقط صادق تره. تو این ویدیو ما 10 تا از مشهورترین ادعاها، رازها و نظریه های عجیب درباره قطب جنوب رو بررسی کردیم. فهمیدیم بعضیا از پای اشتباهن، بعضیا داستان سازیان و بعضیا واقعا علمی و شگفت انگیزن. این ویدیو نشون میده که با نگاهی دقیق و منطقی میتونیم بین تخیل و حقیقت مرز بکشیم. رادار، چشم بیدار دنیای پنهان.